سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما مردم ایران هستم. شما مردم غیور فهیم همیشه در صحنه انقلابی آگاه قبل از انتخابات که بعد از انتخابات میشید مردم قدرنشناس نمک به حروم. من بارها گفتم ما مردم ایران ما غالبا نمک به حروم. چرا؟ چون دیگه آدم حسابتون نمیکنن و پای منبرتون نمیشینن و تلویزیونتون رو نمیبینن و توی انتخاباتتون شرکت نمیکنن و تن به قوانین قرون وسطاییتون نمیدن؟ خب این دلیلش نمک به حروم بودن اونا نیست که، علتش تخم حروم بودن شماهاست. اینا اصلا فکر نمیکنه این مملکت چجوری نگه داشته. کی گفته؟ ما همه میدونیم شما مملکت رو چجوری نگه داشتیم. اقتصاد و صنعت شو با سلام و صلوات، قدرت و پولش با چنگ و دندون. خدا نگه داشتم به دست کی؟ ولی به دست هر خر دیگه ای داده بود. خر به معنی واقعی ها، همونا که از قبرس میارن. الان بعد 45 سال دلار نهایتاً 6000 تومان قیمت داشت، نه 60000 تومان. امنیت برای شما بود که وقتی میخوای تعطیل میشه راه بیفتی از این سر ایران بری به اون سر ایران در امن و امان، کسی بهت کاری نداره. کجای دنیا این؟ از آذربایجان به جنوب امن و امان؟ والا با هواپیما بری که ممکنه موشک بخوری، با پراید بری که ممکنه ترمزت نگیره، با اتوبوس که ممکنه چپ کنی، با قطار بری که یهو ممکنه از ریل خارج بشه. مگه یکی مغز خر خورده باشه پاشه پیاده از اون سر کشور راه بیفته بره جنوب؟ در اون صورت شاید در امن و امان برسه مقصد، اونم تازه اگر تو راه به گشت ارشاد نخوره. خب میدونین حجاب یه امر فطریه، چون حیا یه امر فطریه. ای کاش عقل و شعور و شخصیت و شرف و انسانیت هم یه امر فطری بود که یه عده سرشون رو کمتر بکنن مردم. کلا انسان ها ولا انسان های نخستین وقتی که تو مطالعات تاریخی انسان شناسی نگاه میکنی، این شد یه حرف درست و منطقی. خیلی خوبه که واسه توجیه اعتقادات و عقایدتون نگفتید تو آمریکا و اروپا و کشورهای پیشرفته هم حجاب هست و به جاش به ناندرتال‌های ما قبل تاریخ استناد کردید. دمت گرم. من دیگه چیزی واسه اضافه کردم به این موضوع ندارم. یکی از تمایزات انسان نسبت به حیوانات پوشش بوده. واقعا هم همینطوره. مثلا من الان میخواستم یه لحظه لخت تو رو تصور کنم، دیدم نیازی نیست. هر کی 10 دقیقه بشینه پای حرفات کاملا متوجه میشه تفاوتی که تو با گاوداری همین کچلواریه که تنته. این پوشش برای انسان ها صرفا برای محافظت از گرما و سرما نبوده. اطلاعاتش به قدری از فلسفه پوشش انسان‌های اولیه دقیقه که انگار داره در مورد اقوام درجه 1 حرف میزنه. یعنی با خود اونا صحبت کنیم میگن ما همینجوری یه چیزی میپوشیدیم ما مون رو نیش نزنه، ولی ایشون میدونه که نه، واسه رعایت عفاف و حجاب بوده. بزرگترین نگرانی که برای حضرت آدم پیش اومد وقتی که به شجره منحی نزدیک شدیم بود که لباساش ریخت. سعی کرد با برگ‌هایی که تو بهش بود خودش رو بپوشونه. اون موقع رو نمیدونم، ولی الان هر کی دیگه هم به جای حضرت آدم بود برگاش میریخت وقتی میدید یکی داره با این جزئیات در مورد 200-300 هزار سال قبل حرف میزنه. ضربه بزرگی به ترکیه زد آتاتورک. الان متوسط هر مردی با 15 زن شریک جنسی. بچه خودتون کنترل کنید. واقعیت نداره. والا این آمار معنیش این نیست هر مرد همزمان با 15 نفره. یعنی مثلا تو تمام 45 سال عمرش با 15 نفر بوده. دوما اینکه کلا یه نظرسنجی درپیته که اعتبارش در حد همون نظرسنجی صدا و سیمای شماست که نه دولت ترکیه نه مرکز آمارشون، بلکه یه شرکت تولید کاندوم انجام داده. شرکتی که کاش بابای تو هم از محصولاتش استفاده میکرد. متوسط بود که من بهتون گفتم و یعنی توی متوسط یعنی ممکنه بعضی 50 تا شریک جنسی داشته باشن، بعضی 5 تا شریک جنسی داشتن، متوسط شده 15 تا شریک جنسی. 50 تا؟ یعنی فیلم پورنو با سریال‌های ترکیه‌ای و شب نشینی‌های حوزه علمیه هم ترکیب کنی نتیجه‌ای نمیشه. ترکیه اگه توش از این خبرها بود که الان شماها رو به آنتالیا نماز می‌خوندین. ترکیه یک کشور مسلمان، یک کشوری که اینقدر مساجد قوی داره، مساجد زیبایی داره. بله، ولی خب در کنارش بارها و دیسکوها و نایت کلاب‌ها و عرق فروشی‌هایی هم داره که گویا از مساجدشون خیلی قوی‌تر و زیباترن.
تو اغلب این کشورها مثلا جمعیت زیادی از افراد هستن که به تعبیر حرامزاده هستن و اعلام میکنن که مثلا 50%، 60%، 70% فرزندان ما حرامزاده هستن. ولی متاسفانه از درصد حرامزاده ها در ایران خیلی آمار دقیقی در دست نیست، چون کسی تا حالا نرفته دونه دونه تعداد مزدورای ارزشی رو بشماره. نیست گونه های مختلفی دارن، شناساییشون یکم سخته. تمام دوربین های فروشگاه ها، ادارجات، همه این دوربین ها لینک به اصطلاح فراجا میشه. حالا مشغول کارین، پس بی زحمت اون دوربینای دفاتر امامان جمعه رو هم به فراجا وصل کنید دیگه کسی امضاشون رو یواشکی جعل نکنه زمین بزنه به نامشون. حتما باید با سامانه های دیگه چک بشه، به خصوص با هوش مصنوعی. تا الان هوش مصنوعی کلا 2 تا کاربرد داشته تو کشور ما، یکی واسه انداختن صدای هایده رو آهنگای عباس قادری، یکی هم الان واسه تبدیل دوربینای مداربسته به فاتی کماندوهای مداربسته. شورای ملی راهبری هوش مصنوعی ایجاد می شود. به خدا هوش مصنوعی اگه میدونست قراره یه روز ازش واسه اجرای قوانین قرون وسطایی استفاده بشه، همون اول که کشفش کردن خودشو میزد به خریت. بعضیا فکر میکنن هوش مصنوعی فقط یک ظرفیت یک انسانه. هوش مصنوعی تراکم مجموعه‌های هوش‌های انسانی هستش. عجب. بله. ترسناکترین قسمت ظهور هوش مصنوعی از بین رفتن شغل‌ها یا انقراض نسل بشر نیست، بلکه این آشنایی مغز خر طبیعی آخوند با هوش مصنوعیه که میتونه فاجعه آفرین بشه. بسیاری از آرزوهای ما برای فضای اجتماعی رو میتونه برآورده بکنه. آرزو چی هست حالا؟ حسینی شدن کاخ سفید آمریکا یا زیارتگاه شدن ماتحت سفید با جناح؟ هرچی هست فقط دعا کن هوش مصنوعی آرزوی مردم عادی رو نتونه برآورده کنه که اون موقع دیگه یه تیر چراغ برق خالی هم پیدا نمیشه تو مملکت. 90% جامعه ما رعایت حجاب خوب میکنن. 10% که ما پدیده بی‌حجابی یا بدپوششی داریم. پس شما 100% احمقید که واسه کنترل 10% 2000% پلیس و لباس شخصی و مزدور و دوربین و ون ریختین تو خیابون. مسئله یه حجاب پیشنهاد خود امام بود و اگر امام اون موقع این کارو نکرده بود اول انقلاب، خیلی از پیشرفتایی که الان زنان ما پیدا کردند و پیدا نمیشد. کدوم پیشرفت رو میگی؟ پیشرفت در خوانندگی نکردن یا پیشرفت در ورزشگاه نرفتن و قضاوت نکردن و بی اجازه شوهر از کشور بیرون نرفتن؟ در واقع حجاب باعث شد که یه ایمنی اجتماعی برای زن ایجاد شد برای رشد علمی زنان. بیشترین رشد علمی رو هم جمیله جون زن پرپکان کرد که اگر انقلاب نشده بود الان به جای هیئت علمی دانشگاه نهایتا میتونست تو آشپزخونه مسجد محلشون چایی دم کنه. الان میفهمم چرا فامیلی این بابا بانکی پوره. بانک اطلاعات شنیدین؟ این بانک شهره. همه قبول دارن که جامعه قبل از این انقلاب اکثریت خانم ها بی سواد بودن. الان اکثریت خانم متأسسات دانشگاهی دارن. بله قبول داریم. جامعه قبل انقلاب اکثرا بی سواد بودن. اصلا اگه سواد داشتن که خودشون با دست خودشون اون بلا رو سر خودشون نمی آوردن. فقط یه تفاوت الان با اون موقع اینه که قبل انقلاب با سوادا به بی سوادا حکومت میکردن، ولی الان مملکت پر از دکتر و مهندس افتاده دست 6 کلاسه ها. بالاخره زن یه موجودیه که میخواد اظهار بشه. آره اتفاقا پشت صحنه با چند تا از همکارای خانم صحبت میکردم. آخرین اظهارشون این بود که بهت بگم لطفاً از جانب زنا گو نخور. توی پدری که ممکنه فرزندشو جای لازم باشه تذکر محکمی هم به فرزندش بده. گوشه فرزندش هم ممکنه در یه شرایطی مجبور فشار بده، درست؟ ولی فرزندشه، جگرگوششه. بله ولی پدر معتاد مفنگی علاف بیکار خلافکار دزدی که علنگوهای زنش و وسیله‌های خونه رو میفروشه خرج تریاکش جور بشه غلط میکنه گوشه کسی رو بکشه؟ ما شعار میدادیم خب حجاب این 30-40 ساله، ولی از سیسمونی بچه هامون گرفته تا کتاب داستانشون تا اسباب بازیشون بی‌حجابی رو به اونها منتقل میکرد. سیسمونی رو راست میگه. واقعا در زمینه سیسمونی کمکاری کردیم. اگه نکرده بودین که دختر رئیس مجلس مملکت مجبور نمیشد واسه 4 تا پستونک و جغجغه بکوبه تا استانبول بره. کتابای درسی، اصلاح کتابای درسی باید بره به سمت سبک زندگی.
باز یاد کتابای درسی افتادین؟ من که میدونم شما تا اون کبرای بدبخت درس رو ول نکنه بره ازدواج کنه و کوکب خانم تا توی 80 سالگی یه سه قولون نزاد و گشت ارشاد دهقان فداکار رو به علت پوشش نامتعارف نگیره و اون پتروس هم انگشتش رو به جای سوراخ سد نکنه تو باجناقش، بی خیال کتابای درسی نمیشی که نمیشی. تو این سال‌ها چند تا فیلم سینمایی، چند تا سریال برای حجاب ساختین؟ چقدر الگوهای حجاب رو تو کشور کار کرد؟ من پیشاپیش چند تا اسم خوب واسه فیلم و سریالایی که قراره بسازید بدم. مثلا در پناه گشت، جواهری در ون، جدایی چرخنده از چادر و مغزهای کوچک ارزشی. فقط خواهش میکنم در کنار فیلم و سریال حتما انیمیشن سازی رو هم ادامه بدید. استاد یه صفحه سفید گذاشت جلوم و گفت بنویس. بعد استاد یه کاغذ سیاه بهم داد و گفت دوباره بنویس. گفتم استاد نمیشه رو برگه سیاه چیزی نوشت. استاد بهم گفت حجاب بهترین راه رسیدن به آرامش درونی برای یه خانومه. چی شد الان؟ نه واقعا چی شد؟ رو کاغذ سفید میشه با مداد سیاه نوشت ولی روی کاغذ سیاه نمیشه، پس خواهرم حجابت؟ پایان باز شنیده بودیم ولی پایانش باز نبود، پاره پوره بود. غریزه منطق و تعهد نمیشناسه. چقدر زندگی ها بوده که با یک نگاه آلوده به باد فنا رفته. کی این انیمیشن های قشنگ و ساخته؟ تکلیفتون رو با خودتون مشخص کنید حداقل. الان این موجود شلکمر دائم التحریکی که نمیتونه جلوی غریزه‌ش رو بگیره با اورانگوتان چه فرقی داره که شما بهش میگین اشرف مخلوقات هست؟ اونا هم پای شکم و زیر شکم بیاد وسط منطق و تعهد نمیفهمن. تازه اونا حداقل به باجناق خودشون نظر ندارن. من چادر سرم میکنم تو اگر یه روزی همسر تو به تکلیفش عمل نکرد به دل سرد نشه و زندگی تو به هم نریزه. عجب. واقعا که شما هنرمندان ارزشی فقط اون اول انیمیشن رو خیلی خوب تولید میکنید. سکوت کرده بود. گفتم حق من این نیست که زنای جامعه‌ام با موهای رنگ کرده و پریشون و 100 جور جراحی زیبایی چشمای همسر منو دنبال خودشون بکشونن. ولی به نظر من اگر این تذکرات رو به جای دخترای غریبه بری به شوهر خواهر خودت بدی، تاثیرش تو زندگیت خیلی بیشتره ها. اون نقش بیشتری در انحراف شوهرت میتونه داشته باشه. پسر خودش به من گیر داده، من که دنبالش نیفتادم. پسر منم مقصره، ولی شما هم با اشتباهات و با این سربازی که برای خودت درست کردی پسر منو از راه به در کردی. دیگه می‌خواستی چیکار کنی ها؟ خانم لباس پوشیدن من به خودم ربط داره. پسرش دختربازی کرده بعد پاشته رفته مدرسه دختره. یعنی اگه سیگاری شده بودم به جای اینکه یقه بچه خودش رو بگیره احتمالاً میرفت تو دفتر رئیس کارخونه وینستون. این خانم مدعی هستن شما با همسرشون رابطه دارین و با اعمالتون در حال به هم ریختن زندگی مشترکشون هستین. آقای قاضی، شوهر خودش شروع کرد. من که نمیتونم هر طور که شما میخوای رفتار کنم و لباس بپوشم که مبادا آقای شوهر شما هوایی بشه. دقت کردین تو داستانه اینا مردا چقدر خوش میگذره بهشون؟ تو جوونیش که دختر بازی میکرد ننش مدافعش بود، الان که گنده شده زن بازی میکنه زنش پاچه بقیه رو میگیره. همه کثافتکاری‌ها رو اونا میکنن، آخرش هم هیچی به هیچی. نه به هم نمیان، باید یه فکری براش بکنم. خب اینم آموزش تبدیل عروسک باربی به باربی السادات ذبیح‌پور. شما به عنوان صاحب تفکر لیبرالی بخوای فیلم بسازی، باربی در میاد. باربی یک ایده تربیتی کاملا استبدادیه. بعد شما واسه مقابله با باربی استبدادی این دارا و سارای استفراغی رو درست کردین؟ انگار بخوای یه نفر با وسوسه تیبا 2 هاچبک از خرید بنز منصرف کنی. مخالف تا وقتی که برای تو مزاحمت ایجاد نکنه باید کنارش همزیستی داشته باشی، اما وقتی مزاحمت برای تو ایجاد کرد تو باید تقابل بکنی. جریان مسئله همین کشف حجاب وقتی داره از چارچوب‌های قانون تخطی میکنه، یعنی داره برای تو مزاحمت ایجاد میکنه و تو هم باید حق مقابله و دفاع از خودت رو داشته باشی. بعد این بی‌حجابیه موقع انتخابات و راهپیمایی مزاحمت ایجاد نمیکنه؟ یا اون کله گنده شما که وارد ما تحت مردم شده آزاردهنده نیست؟ حالا درسته شما اون داخل جاتون راحته و خورد و خوراکتون جوره، ولی صاحبش ممکنه اذیت شه ها. دانشگاه هاروارد یه دانشگاه آمریکایی، 100% آمریکایی،
حتی برای دکمه لباس شما قانون هست، مقررات انضباطی هست. پس کاش شما هم از دانشگاه هاروارد الگو بگیرید و واسه دکمه شلوار مسئولین عالی رتبه نظام یه قانونی چیزی بذارید که همه جا بازش نکنن که هفته یه دونه فیلم ازشون بیاد بیرون. چون شما اگه یه قانون واسه زیپ شلوار خودتون بذارید که جلوی بی‌جنبگی و شل کمریتون رو بگیره، دیگه لازم نیست کسی نگران دکمه لباسش باشه. شما فکر می‌کنید در مثلا دانشگاه آمریکا اجازه میدن کسی اوریان وارد بشه؟ اصلا گیریم که بذارن. والا بلا به پیر به پیغمبر اگر اجازه بدن هم کسی لختی پا نمیشه بره دانشگاه. اونجا هاروارده، دانشگاه امام صادق که نیست که یه مش آلت سرگردان با سهمیه قبول شد. دانشگاه یوافتی در تورنتو کانادا. برای آزادی فلسطین از دست سیستم صهیونیستی و نوچه‌های آمریکا مثل خوده. باز دم اون آخوندایی که واسه اعزام به فلسطین رفته بودن جلو در پروازهای داخلی فرودگاه مهرآباد گرم. اونا نهایتا به جای غزه ممکن بود سر از کیش در بیارن. تو رفتی شمال قاره آمریکا از اونجا فلسطین رو نجات بدی؟ تو الان نظر موقعیت جغرافیایی به نصف النهار مبدا نزدیکتری تا محور مقاومت. اینجا طرفداران جنبش زن زندگی آزادی به این زن به خاطر حمایتش از فلسطین حمله کردند. این که حمله نیست اسمش. این آبجیمون باید پاشه با همین حجاب بیاد یه سر ایران تا طعم حمله با سطل ماست و اسید و تفنگ ساچمه‌ای و باتومو بچشه. البته اون موقع دیگه قبل از آزاد کردن فلسطین باید اول یکی پیدا میشد خود اینو از بازداشتگاه آزاد کنه. علاوه بر اینکه دانشجویان در دانشگاه‌ها دارن به شکل بسیار شدیدی و خشونت‌آمیزی سرکوب میشن، نکته جالب اینه با اساتید هم داره همین برخورد میشه. حالا هر برخوردی هم بشه طرف فردا سر و مر و گنده برمیگرده سر کلاسش. تو نگران کشور خودت باش که با دیپلم بری توی اوینش با دکترا میای بیرون. رئیس علوم پزشکی جهرم اومده پیام تسلیت داده واسه این پزشکی که به خاطر خوردن مشروب فوت شد. خب خبر مرگ یه پزشک واقعا اتفاق ناراحت کننده ایه، اما از اون ناراحت کننده تر و تسلیت دارتر زنده بودن موجوداتی مثل توه. بعد اصلا اون کیا چی؟ اون پزشکای دیگه که الان مشروب اینجوری خوردن و اینا خوبشن برمیگردن سر کار؟ یعنی پروانه طبابتشون و اینا سر جاش برمیگردن سر کار، اینا دوباره قرار مردم رو درمون کنن؟ به تو چه هستن؟ تو اسکل نظام مقدسی یا نظام پزشکی؟ چرا برنگردن سر کار؟ مطمئن باش هیچ آدم عاقلی مثل تو مجری گوخور حکیم شاش شترخور رو ترجیح نمیده به پزشک عرقخور. مثلا حکم خدا، حد، اینا کشکلیه. آقا مشروب خوره که دیگه حد زدن که. آقا حکم خدا رو جاری کنید. ولی قوه قضاییه شانس آورده که گو خوردن مثل مشروب خوردن حد نداره ها. وگرنه باید یه نفر رو 24 ساعته استخدام میکرد شبانه روز تو رو شلاق بزنن. شورای عالی اجتماعی با هدف بررسی آسیب‌های اجتماعی با حضور رئیس جمهور تشکیل جلسه داد. نگاه کنیم ببینیم چه کار باید بکنیم، یعنی نسبت ما با آسیب‌های اجتماعی چیه؟ نسبتت با آسیب‌های اجتماعی یعنی نسبتت با فقر و بیکاری و اعتیاد و فحشا؟ خب اون که مشخصه نسبتتون، نگیم باباشونی ولی اقوام درجه یکشون حتما هستی. رئیس جمهور دو طرح نماد یعنی نظام مراقبت اجتماعی دانش آموزان و سراج سلامت روانی اجتماعی را از جمله طرح‌های مؤثر در زمینه پیشگیری از آسیب‌های اجتماعی برشمرد. عالیه. ولی به نظرم در کنار طرح نماد یه طرح بماد مخفف با جناح‌بازی مردان ارزشی دولت و در کنار سراج هم یه طرح سراخ یعنی سوادآموزی به رئیس جمهور ابله خر هم راه بندازیم بد نیست. رئیس شورای اطلاع رسانی از تولید فیلم و سریال درباره خدمات دولت رئیسی خبر داد. چه فکر خوبی! از این دولت هر فیلمی بسازن تو همون هفته اول میتونه رکورد فروش فسیل و هتل و نهنگ عنبر رو بشکنه و تبدیل به پرفروشترین فیلم کمدی تاریخ جهان بشه. اسمش هم بذارن به وقت نهار. نه بذارن کره خر وارد میشه. نه وایسا. دیشب با جناقتو دیدم ابرام؟ نه اونم خوب نیست. آها یافتم. جهان با من برین. این اسم خدمات دولت رو کاملا نشون میده. رسوایی قرارداد محرمانه 2 میلیارد دلاری با چین، قرارداد پر ابهام شهرداری تهران با چینی ها برای خرید اتوبوس های برقی، رئیس پیشین بسیج دانشجویی را دچار چالشی بزرگ کرده. اتوبوس برقی به چه دردتون میخوره وقتی یه ما دیگه تابستون میخواین صبح تا شب تو تلویزیون بابا برقی رو بیارین مردم رو قسم آیا بده که سر جدتون لامپا رو خاموش کنین برق نداریم.
بازوی مالی شهرداری تهران در این قرارداد بانک شهر است. مدیرعامل این بانک داماد محسن رضایی، برادر عروس قالیباف رئیس مجلس و برادر داماد عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور دولت روحانی است. مملکت شده این رستوران‌های قدیمی، یه لوژ خانوادگی زدن، سفره انداختن توش، همه فک و فامیل مشغول بخورن. این داماد اونه، اون عموی اونه، این عروس اینه، این ننه ایناست، باباشون هم که همه از دم اشتراکی. قیمت حبوبات و شکر تعدیل می شود. انشالله قیمت حبوبات هم اصلاح میشه. قیمت حبوبات قرار اصلاح بشه، چه جوری؟ لابد قراره 2 روز دیگه بدبختی رو که 4 تا گونی لوبیا گوشه انباری خونش داره رو بگیریم به عنوان سلطان نفخ اعدامش کنید دیگه. شما قاتلا مگه راه دیگه هم برای اصلاح بلدین؟ سخنگوی قوه قضاییه همچنین از تبدیل حکم اعدام بابک زنجانی به 20 سال حبس پس از ردمان و تخفیف مجازات خبر داد. این فرق تاراج و توماجه. یکی پول مردم رو به تاراج ببره اعدامش میشه حبس، یکی حرف مردم رو میزنه حبسش تبدیل میشه به اعدام. ای توف به اون طعم شیرین عدالتتون. شادی خانم، احوالت چطوره؟ خوبی رو برایی؟ آره مرسی خیلی. داشتی میمدی استودیو همه چی اوکی بود، ردیف اینا بدون مشکل، چیزی خبری نبود؟ نه چه خبری؟ نه خبری نبود. نه بابا چی مثلا چی؟ چه میدونم، مثلا تجمعی، اعتراضی، شلوغی، چیزی؟ بابا همه چی امن و امان. رادانو ندیدی؟ رادانو بهرام رادان؟ نه بابا بهرام رادان چی؟ همین سردار رادانو میگم. این الان جدیدن هی چپ و راست در حال مسافرت کردن، این ور اونور رفتن و ایناست. این ندیدیش اینجا؟ نه چی کار میکنه؟ چی میگه تو این سفر رو اصلا نمیدونم والا. هیچ میره این ور اونور، حرف خاصی که نمیزنه. ازش تعریف میکنن اون گریه میکنه، بعد بعضی وقتا مثلا ذوق میکنه. بستگی داره به موقعیت. شرایط متفاوتی داره. خب اجتماع هزاران نفر از قشرهای مختلف مردم مشهد در حمایت از طرح نور. موضوع حجاب و عفاف یکی از دریچه‌های اساسی دشمن برای تغییر و استحاله است. قم نبود؟ چرا اصفهان نبود؟ کلا فکر کنم مثلا سفر نرفته، عید داره جبران میکنه. همینجور پشت هم داره شهرهای آره دیگه، یعنی این مختلف طرح نورم که اصلا بهونه‌شه. طرح حالا اصلا برای چی اسمش گذاشتن طرح نور؟ مگه ندیدی این خانوما اصلا؟ ببین چهره‌های این فاتی کماندوها، ببین اصلا سیبیلا ماشاءالله درخشان. سیبیلای درخشان فاتی کماندوها رو برای طرح نور در نظر فهمیدم. گفتم یه چیز نورانی بعد در حال تو طرح وجود داشته باشه، اونم سیبیله اوناست. خب بقیه چی؟ خواهش میکنم در مسئله عفاف و حجاب 2 قطبی شکل ندید. به اندازه کافی 2 قطبی ها هست. وای خدا ببین 2 قطبی ها هست. این اوضاع چقدر بیریخته. این خودش الان بره روانشناس بهش میگن تو 2 قطبی، بعد داره علیه 2 قطبی شدن جامعه هشدار میده. آخه به هر حال واقعا دیگه رو که نیست. منطقی استدلالی بحث کنید. فهمیدی؟ آها منطقی و استدلالی بحث کنید. میدونی که اینا استدلالاشون هم همه علمیه، ریشه علمی داره. چه علمی آخه؟ اورولوژی. چرا؟ میگن حجاب بگیرید که ما تحریک نشیم. خب مثلا تحریک بشیم چی میشه؟ شما تحریک میشی؟ اصلا خانوما که اصلا زشته. خانوما فقط عامل تحریک شدنن. دقت هیچ وقت اشتباه نکنی ها. راست میگه، اشتباه کردم. بعد بستگی داره، حالا اونا تحریک بشن بستگی داره. 3 نوعن. چه نوعن؟ آره. ببین نوع اول زیاد خطرناک نیستن. آره. اونا دیگه حالا دیگه خیلی تحریک بشن دیگه تهش میرن تو دفتر خبرگزاری چیپس و ماست میگیرن و کارشونو انجام میدن. خب دسته دوم نیمه خطرناکن. اونا رو کی خطر دارن؟ اینا نیمه خطر، یعنی خطرشون در واقع واسه باجناقشونه، واسه کسی دیگه خطر نداره. اما دسته سوم کاملا خطرناکن و تهدیدشون شامل حال همه میشه. وای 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 وای. من وقت این گونه ها الان اینجا هستن، الان این استودیو ببینم. نمیدونم، متاسفانه این گونه های نچندان نادر اخیراً همه جای دنیا تخم گذاری کردن دیگه. آمریکا، کانادا، لندن دیگه. دیدی که اوضاع دانشگاه ها رو. خب پس سریعتر بریم تا تاریک نشه، بگیم مهمون بیا تموم کنیم. آره بابا، خطر تاریکی هوا نخوریم که واقعا ترسناکه. بچه‌هام به هر حال راه درازی در پیش دارن. همراه ما باشید.
کیه؟ تلفن چرا میکنی؟ چی شده؟ مالک اشتر. نه بابا قطع کن. نه مالک قطع کن. مهمونمون مالک اشتر. نه امشب اتفاقا مهمونمون که البته سعی کرده بودن جلوش رو بگیرن و میگفتن راش نده و اینا خطرناکه، ولی ما این خطر رو به جون خریدیم و مهمون امشب یکی از هنرمندان کار درست کشورمونه. برتقال بلد دیدی؟ چه چیز را قربان؟ ناز خاتون رو دیدی؟ بله قربان. قشنگ دیدی؟ بله قربان کامل دیدیم. خوب دقت کردی؟ بله قربان خوب دقت کردی. تو غلط کردی؟ مردی که برزو ارجمند. خیلی مخلصی. چه خبر؟ سلام علیکم. سلام علیکم. بچه سلام. سلام. بچه برزو بچه ها. خالیه. اینو ما نیومده داری شیطونی میکنه. چیزی می‌خواستی توش بریزی؟ آب مثلا آب میذارن توش دیگه. ما فقط تکیلا. نمیخواد. سالها بود دچار همچین چالش. خب ببین الان پای تلویزیون حداقل عمو جانت نشسته داره نگاه میکنه. این که خیلی ارادت داریم بهش. آره قربونتون برم، محبت داره. آره اینجوریه. حالا یه سوال، حالا بذار اصلا بعد شروع مصاحبه یه سوال خیلی واقعا اینجوریه؟ عموتون اینجوریه؟ تو خونه هم همینجوره؟ تو خونه میرفتیم دیدنش و عید دیدنی و اینا؟ نترس. نه نمیترسم. مثلا یه سری اخلاق خاص داشت دیگه که من یادمه مثلا اگه قرار بود برم خونهشون مثلا به بابام میگفتم که تو اول برو، اگه دیدی حالش خوبه یه اس ام اس بزن منم. حالش خوب نیست. معلومه که حالش کلا نه به حال چیز داشت از اول، خب جذبه‌ای داشت و مثلا اینو یادمه از که تو نقشه هیچ وقت بیرون نیومد. یه خاطره جالب دارم. من پدر بزرگم تیمسار ارتش بود، بعد یه خونه‌ای در مشهد داشتن که خیلی خونه بزرگی بود و اینا. بعد ما بازی می‌کردیم توی این خونه، یه کمدی بود، تو این کمد پر لباس‌های ارتشی و پالتوهای پوست مادر بزرگم و مال اون موقع، مال اون سال‌ها. بعد یادمه که یکی از ما سه پسرمو یکیمون توی این کمد قایم شده بود، قایم موشک بازی می‌کردیم، کمده از رو در افتاد زمین و اون تو موند. خب ما از ترسمون نرفتیم به عموداریش بگیم، صبر کردیم تا بابام برسه. اون بدبخت اون تو کمد باش داره عمو، اونم عموزاده بود دیگه. بله خب مثلا ولی از گیر کردم تو چرا؟ نه مشهد بودیم. خب چه خبر الان؟ حال و روز چطوره؟ زندگی چطوره؟ کاروبار چطوره؟ چیکار می‌کنی؟ کاروبار که به هر حال من 4 ساله که در حقیقت از ایران خارج شدم که دلیلش هم اصلا این جریاناتی که اتفاق افتاد واقعا نبود. از قبل بیرون از ایران بودی؟ من 4 ساله. 4 ساله. آره. 4 سال دیگه اومدیم کامل بیرون و دلیلش برنگشتی یعنی؟ چرا 1 سال بودم آمریکا، بعد برگشتم یه نزدیک 3 ماه ایران کار کردم، دوباره برگشتم آمریکا. اصلا برنامه‌ام همین بود که بری و برم و بیام کار کنی و برگردم و اینا. چون به هر حال چرا نمی‌خواستی بمونی؟ چرا می‌خواست کارش رو انجام حاضر بودی بدی ولی حاضر نبودی بمونی؟ به خاطر پسرم. ما یه تجربه خیلی بدی رو قبل از کووید برامون اتفاق افتاد که به دلیل آلودگی هوا پسرم 12 روز بیمارستان بستری شد و جانیار اون موقع خب بچه ترم بود، آسم آلرژی هم داشت و واقعا نمیشد. برای همین تصمیم گرفتیم که در حقیقت بیایم بیرون. مثلا من سالی 5-6 ماه ایران کار کنم، 5-6 ماه اونور باشم. ولی دیگه بعد از اتفاقات پارسال و مهسا که دیگه من دیدم نمیشه سکوت کرد. دمت هم گرم. آره قربونت برم. دیگه موندگار کامل شدیم. ولی تو همین از 6 ماه قبل از اتفاقات زن زندگی آزادی یه تئاتری رو در حقیقت تمرین کردیم با احسان کرمی به نام پازل
که الان 55 تا اجرا رفتیم باهاش. 16,000 نفر تا حالا اومدن کارمون رو دیدن. آره در تئاتر 2 نفر است. تئاتر 2 نفر است. در آمریکا و کانادا و استرالیا اجرا رفتیم که الان دیگه اجراهای آخرمون تقریبا میشه حدود 2 سال که این کارو داریم. بله 2 سال داریم اجرا میکنیم. و جالب اینه که خیلی از اتفاقاتی که پارسال افتاد رو ما تو اون نمایش داشتیم میگفتیم از قبل و چجوری میتونستی اون رو اجرا بکنی و این کارها خیلی تماشاگرها با همون تماشاگرها با همون خیلی اولا همکاری کردن برای اینکه اون موقع ما خواهش میکردیم از همون فیلم و عکس نگیرن. میگم مثلا هیچ فیلم و عکسی از این کار بیرون نیومده. آره خیلی اولا که از تئاتر که خب مثلا یعنی چی بشینی فیلم بگیری. حالا به هر حال یه تیکش اگر صحبتی داری میکنی بعدها خودمون اینجا طرف میره رستوران مثلا ساندویچ بگیره فیلمشو میگیره. تلاش های ما مثلا این شکلیه دیگه. مثلا خارج از کشور که میایم سعی میکنیم بگیم آقا ما دوست داشتیم مثلا تو ایران این حرفا رو بزنیم نمیشد. یه ذره تلاشامون خنده‌داره دیگه. واقعا بود. یعنی تو تلویزیون مثلا یه همچین برنامه اگه تو تلویزیون ایران بود و من شلوار جین میپوشیدم این مبارزه حساب میشد. آره. چون شلوار جین یا مثلا آستین کوتاه داشتم. آره. با شلوار. نمیدونی شب چه ذوقی داشتیم. من با شلوار جین رفتم روی آنتن. آره. من یادم اون موقع اصلا اگه با تیشرت میرفتیم اونجا کت میدادن بهت. یه کت سبز یا زرد. آره اصلا نمیشد واقعا. می داشتم اونجا از این کتا میدادن دست مهمونا میپوشیدن. یکیش هم اتفاقا داده بودن به علی کریمی توی اون مصاحبه معروف علی کریمی. کت علی کریمی نیست. اون کتیه که هم اونجا توی سازمان تن 80 نفر دیگه هم بوده دادن تنش کرده. من با آستین کوتاه رفته بوده. حالا تازه این که خوب بود یه سری الان ولی آزادش الان آستین کوتاه هست. آره دیدی الان با آستین کوتاه دیگه روسری گلگلی انتخابات که دیگه نه اون قشنگ بود. یه سریالی بازی می‌کردم فکر کنم اسمش هم گلیاپوچ بود. بعد قصه این بودش که من با نامادریم در حقیقت منو بزرگ کرده. مادرم نیست نامادریمه و توی داستانم خیلی برای من قابل احترام بود این زن ولی جوری بازی کرده بودم که این نامادری منه مادر من نیست. خب 7 قسمت سریال رو پخش کرده بودیم یهو اومدن سر صحنه گفتن نه این باید مادرت باشه. نه این مادرته. من میدونم یا تو این مادرته. ممکنه پدرت هم ندونه ولی من میدونم این مادرته. اصلا خیلی اتفاقات اینجوری با مزه میافتاد. چیکارش کردیم بالاخره طرف مادر ما که زورمون نمیرسید که بعد مثلا فکر کنم مثلا اسمش یادم نیست ولی مثلا فکر کنم من مادرها رو حتی مادر صدا نمیکردم. مادر ناتنی مریم خانوم مثلا صدا میکردم مثلا. خب آقا من 7 قسمت دارم به این میگم مریم خانوم چه جوری الان مریم خانوم مامانم میشه. یعنی مثلا از هفته مثلا دوران بچگیش مریم خانوم صداش میکرده مثلا بزرگ که شده دیگه مامان مامی و باورت نمیشه سینا مثلا از یه جایی به بعد مثلا بعد از مثلا 4-5 سال که من دیگه تلویزیون داشتم کار میکردم دیگه خودمو بلد بودم سانسور کنم. یعنی خود سانسوری اصلا توی جزء اعضای بدنم شد. فرهنگ رسانه‌ای دیگه میره توی وجودم. میدونی مثلا میخوندی حالا نمیخوام الان اینجا اسم ببرم چون اونجا دارن یه سکانسی رو میگرفتیم توی یه سریال خیلی پربیننده‌ای. خیلی پربیننده. بعد سکانس رو من خوندم بعد به کارگردانم گفتم که اینو چه جوری میخوای بگیری این که پخش نمیشه. گفت میدونم. گفتم که خب پس برای چی باید بگیریم؟ گفت نه یه جوری میخوام بگیرم که بفهمن یه اتفاقی افتاده. بعد گفتم که اوکی. سکانس رو یه جوری میزانسن داد که سکانس پلان گرفتیم یعنی یک پلان کل سکانس رو گرفتیم. گفتم خب الان چی شد؟ گفتی چی؟ اینا مجبورن این قسمت اینو در بیارن یهو این میپره. کات درست به هم دیگه نمیخوره. همه میفهمن که اینا جزء مبارزات چیز یعنی توی یه جوری میگرفتن که جا کات نمیدادن به اصلا میپره یه آره دیگه از این پرش از این سکانس به اون سکانس از این سکانس تو همون سکانس یا مثلا انگار من و تو داریم الان با هم دیگه یا اینجا پرید میره به یه جای دیگه وصل میشه نمیشه جا نداره. آره از یه جایی به بعد دیگه ما سوار تجربه‌مون میشدیم. بعد با توجه به اون ممیزی هم که یهو اضافه میشد تو بعد یه جوری اینو بازی آخر قصه رو نمیدونی. اصلا ببین مثلا نقشه مثلا اولش طرف چون نمیدونه قراره چه اتفاقی بیفته ممکنه مثلا آدم بد اخلاق و عصبی باشه بعد یواش یواش متوجه میشه قسمت دوم سوم آدم مهربونیه بعد مهربون میشه. من یادم خدا رحمت کنه خشایار الوندو
یه سریالی آره واقعا یادش بخیر. یه سریال من قرارداد داشتم خشایار نویسندش، فقط میدونستم خشایار نویسندشه. بعد خلاص قرارداد داشتم گفتم مت گفتن میدیم فلان. تهیه کننده اون کارو من خیلی دوست داشتم. اصلا باعث یکی از آدمایی بود که باعث پا گرفتن من توی پشتم واسطاد برای اینکه کار کنم. بعد به خشایار زنگ زدم گفتم خشایار این نقشه چیه اینا به من دادن؟ گفت برزو اینا 12 تا سوپر استار به من معرفی کردن، گفتم فیلمنامه رو بنویس. یعنی هیچی هنوز هیچی معلوم نبود، فقط بودجه رو میگه. آره. نه فقط بودجه. آره. بریم یه سر اتاق فرمان، ما در ادامه صحبت‌ها همراه شما خواهیم بود. کلا هنرمند خوش اخلاقی هم هست. از که توی پروداکشن خیلی به بچه‌ها خوش میگذشته، به بچه‌ها خوش میگذشته، تهیه کننده و کارگردان اینا خواهر و مادر و جد و آبادشون میومد جلوی چشم. چرا؟ همچون کلا من که میخندیدم. آره تو که از اون هستی که خیلی میخندی. خیلی چیزاش در اومده. یه کارگردان مهران مدیر خودش اول میخندید. تیکای خودش رو در میاره بعد مثلا 2 1 آه خدای من، به قول هومر کبوتر آه خدای من. آه خدای من، به قول هومر کبوترای قفسی. ولی واقعا چقدر لذت بخش بود کار کردم با مهران. واقعا یکی از آدمایی بود که واقعا کیف کردم باش کار کردم. یعنی یکی از نقشای خیلی خوبت هم اتفاقا همون قهوه تلخ. آره خیلی کیف و خیلی هم کار سختی بود. جزء سخت‌ترین کارهای زندگیم بود. جدی از لحاظ بازیگری قهوه تلخ جز سخت‌ترین، برای اینکه اون گروه مهران مثلا فکر کنم 14 سال بود اون موقع داشتن با هم دیگه کار می‌کردن و اون فیلم گفت تا فرحساد میرفتم. بعد من هیچ وقت تیپ کاراکتر بازی نکرده بودم و اونجا باید تیپ بازی می‌کردم و کنار هیولاها دیگه مثلا فکر کنم مثلا تو می‌خوای دیالوگ بگی که بغلت صدای باد در میاره بگیو چه جوری اصلا دیالوگ بگی البته خودش هم واقعا یکی از کسایی بود که مونا و مونا یا هم خیلی چرشنه گردن کلوف هم این اولاغ هم زور داره. ایشون گردنگیرن؟ اون ترک کرده، قبلا گردنگیر بود الان ولی زن خانه رفته. واقعا زن خانه رفتن. نگاه این پنجه آفتاب میمنه، هم ریختش اصلا برات بگم. نگاه هم شما انگار ما رو دیدی، خب انگار مونا رو دیدی، فقط نگاه این سیبیلینا نداره. نگاه این مونایه مونه مقاش. حالا یه سوال دیگه بعد بیایم سر خاطرات باحالت. تو اصلا چه جوری به هر حال مثل که خانوادگی شما در عرصه هنر به صورت پدر به پسر ارث میرسه و وارد یه چیز جالب بگم واقعا الان بهت میگم چه جوری وارد شدم. نسل من و تو یکی از بزرگترین خاطراتشون اینه که اولین فیلم یا اولین تئاتری که دیدن چی بوده، چون نه ویدیو بود هیچی نبود دیگه. این اولین سینما رفتنه یا اولین تئاتر دیدنه خیلی مهم بود. من یادم نمیاد، یعنی از وقتی یادم میاد صحنه رو دیدم، از وقتی یادم میاد دوربین رو دیدم، اینا ماجراش بود. یه تایم خیلی زیادی توی نوجوانیم تصمیم گرفتم که موزیسین شم. خیلی جدی تصمیم گرفتم برم موزیسین شم. بعد یه سری اتفاقات افتاد و چقدر تا کجا رفتی موزیسین شدن رو؟ ستار شروع کردم به صورت حرفه. اولین جایی که محسن نامجو خونده یه کنسرت زیرزمینی بوده که من توش ساز زدم. جدی؟ آره من و محسن نامجو بودیم توی مشهد. خب بعد یه اتفاقی افتاد که حالا الان گفتن اصلا شیرینم نیست. یه دفعه از مدرسه فرار کرده بودم، فیلم دندان مار مسعود کیمیایی رو توی سینما هویزه مشهد نشون میدادن و من بازی فرامرز صدیقی رو اونجا دیدم، استاد فرامرز صدیقی رو.
و تصمیم گرفتم بازیگر شم. با دیدن آره قبلش هم بازی می‌کردم. تئاتر با پدرم بازی می‌کردم از بچگی، از 3 سالگی. و ضمن که توی بچگیم هم دیگه من همبازیام بچه‌های اداره تئاتر مشهد بودن، یعنی نه بچه‌ها، همکارهای بابا، در واقع همکارای، انگار یه جوری مثلا دستیار نانوشته بابام شده بودم. تو هر کاری که انجام میداد دیالوگا رو همه رو حفظ می‌شدم. هر کی مثلا دیالوگش یادش میرفت بشکم میزد، من میگفتم. تا اینکه توی 16 سالگیم بابام یه سریالی رو قرار شد بازی کنه و کارگردان اون سریال همزمان به منم بابت یه نقشی پیشنهاد داد که تا اون پیشنهاد داد بابام گفت این اگه بخواد بره جلو دوربین باید بره دانشگاه، من نمیذارم بازیگر بی سواد نمیذارم. یه هفته من گریه میکردم، بعد مثال میوردم بابا فلانی، بعد گفت نه تو اگه میخوای بری جلو دوربین باید بری دانشگاه. من رفتم دانشگاه، همین رشته بله بازیگری و کارگردانی رفتم دانشگاه. پس بابا در واقع نذاشت یادش بره. نه گفت اگه میخوای بری جلوی ورودشو به سینما گرفته. تازه گفت اگه میخوای بری باید حتما بری دانشگاه. اصلا خیلی دوره عجیبی بودیم اون دوره، مخصوصا خیلی دوره استادایی که داشتیم. من تو دوران دانشجویی 1033 تا اجرای خیابانی کردم، همزمان داشتم کار حرفه‌ای هم میکردم. این که میگم 1033 تا برای که عین همشو نوشتم و اون تئاتر خیابانی آره اصلا اون خیلی به من کمک کرد، خیلی زیاد. تئاتر خیابانی خیلی زیاد به من کمک کرد و من هنوزم که هنوز شیفته تئاتر خیابانی ام، به خاطر اینکه خیلی کار عجیبیه. تو مثلا توی آمبیانسی که اصلا نمیتونی، مثلا یادم تو ترمینال جنوب اجرا داشتم میگفت مثلا اینجوری بود، مثلا این صدا نان استاپ پخش شد، مسافران مشهد سکوی 3 تعاونی 2 مسافران آبادان، مثلا همش این بود، همش این صدای نان استاپ اینو داشت میگفت. 1000 تا اتوبوس اونجا بود دیگه. بعد تو قرار بود تو این صدا یه کار تا جدی اجرا کنی، نه کار کمدی، یه کار جدی اجرا کنی و اون آدمایی که اونجا هستن دورت واسطن و نگاه کنن. یعنی یه کاری کنی که اون صدا رو نشنون، تو رو بشنون. بعد میفهمیدی. بعد به عنوان موزیسین چی؟ موزیسین اجرای خیابونی داشتی؟ تو همه کارهایی که من کردم موسیقی بوده. اجرای خیابونی چی؟ مثلا اجرای خیابونی داشتی؟ اجرای استودیویی چی؟ استودیویی نداشتی؟ بیا الان باید داشته باشی، چون من فکر می‌کنم که یه بچه‌ها گیتار آوردن. گفتیم که من باید ببینم که واقعا تو به عنوان موزیسین تا کجا پیشرفت کرده بودی. و من چون ساز خوب نمیذارم گیتار و اینا، ولی چون میخونم دیده نمیشه خوب نزدنم. خب پس بعد بخونی دیگه. الان اینو کوک میکنی برام؟ یه ذره فکر کنم یه کوکی میخواد. مرسی. پیک میخوای؟ نه پیک نمیخوام، فقط یه کوک. حالا تا کوک بکنه سیامک. برای یه چیز نکته جالب بگم، یه عالمه مثلا من کامنت دادن که آره این با رانت عموش وارد سینما شده و اینا. من 27 سال کار کردم، فکر کنم تعداد سریال ها و فیلم هایی که بازی کردم 100 و چند تا 102 تاست فکر کنم. حتی یک پلانم تو این 102 تا کار با عموم بازی نکردم. یعنی حتی یه کارم تو پسرعمو توی کمد گیر کرده داشت خفه میشه، نرفته بودین عموتو صدا کنین بیاد درو وا کنه، می‌خواست بریم باهاش نقشم بازی کنین رو به روش. منظورم اینه که واقعا هیچ رانتی استفاده نکردم از این ماجرا، سوء استفاده نکردم. شد خودت. مرسی سیامک چون 2 دستی تقدیم. خب چی بخونم؟ هر چی دوست داشتم؟ هر چی دوست داشتی. اوکی. یه دونه آهنگی رو من یه دفعه توی برنامه‌ای که تو ایران ضبط می‌شد خوندم، مردم خیلی دوست داشتن و همسرم هم این آهنگو خیلی دوست داره. اون همون میخونه، مال خانم اله است. برو چشمات چه مهربونه، رنگ آسمونه، دستات که چتر عشقه، به سر من یه سایه بونه، از چشمم میریزه عشق دونه دونه، قصه من و تو همه جا ورد زبونه، شعر عاشقونم میره خونه به خونه، چرا نازنین من خیال آفرین من، گل دست اینونه
خودش پیش منه، حیف که دلش پیش دیگرونه. به به عجب صدای قشنگی و چه آهنگ قشنگی. اینجا الان بگین آقا صبح آدم نمیخونه. اجازه بدین من چیکار می‌کنی؟ هیچ یه لحظه گفتم شاید نه شاید این انقدر الهام بخش بود. نه واقعا میتونستی همین هم ادامه بدی. آره برای چی کتکت می‌زدن؟ این چه کاری بوده با تو می‌کردن؟ تو این خوبی داشتی بازی که خوب، آواز که خوب، نوازندگی قربونتون برم. آشپزی چطوره؟ کباب خوب درست می‌کنم. خیلی خوب، چون در واقع مصاحبه این بخش مصاحبه رو به اتمامه. اگه خاطره قشنگی داری که حال کنیم ممیزی و خط قرمزم رد کنه و چیز داشته باشه که بگو، اگر نه بعد بلند شی الان آشپزیت رو هم به ما نشون بدی، چون همه بچه‌ها گرسنه‌ن و نهار میخوان. من بعد درست کنم؟ مهمونا نگفتی الان کباب بهتر درست می‌کنی از همه چی؟ ما کلا مهمون که داریم، ما فقط مواد اولیه رو میاریم مهمون. من از آمریکا آوردی اینجا کباب درست کنم. پس چی گفته بودن همه تو خیلی خوب کباب درست می‌کنی و ما در واقع با این گوشت و همه چیش آماده است. فقط نمایش خیابانی کار می‌کردم. خب بعد قصه نمایش این بودش که یک رزمنده‌ای توی جنگ صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته، اشتباهی صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته. یعنی تو میدونی که توی جنگ خیلی از این اتفاقات افتاد، خیلی از این اتفاقات افتاد و این حالا میاد وسط خیابون و شروع میکنه داد زدن و میخواد این ماجرا رو تعریف کنه. بعد همیشه قبل از اینکه شما توی جشنواره و اینا اجرا کنین بعد بری بازبینی دیگه. بعد رفتم من بازبینی و خیلی هم خیلی اون کار دوست داشتم. اسمش فریاد بود. بعد اون چند نفری که اونجا بازبین بودن گفتن عالی بود، فقط یه جاشو باید عوض کنی. گفتم کجاش؟ گفتن این نمیشه خودش رفیقشو کشته باشه، این باید عراقی‌ها کشته. گفتم آقا تمام گره نمایش من که این خودش اینو کشته، اصلا غیر از این. من گفتم نه اینو باید یه فکری بکنی وگرنه نمیتونه مجوز کنه. منم ناراحت رفتم خونه و با جناقشون کشته. بعد بابام گفت چرا انقدر ناراحتی؟ گفتم بابا اینا برگشت من میگه که این نمیتونه خودش اینو کشته باشه و اینا. گفت خب. گفتم خب که من نمیتونم این اصلا قصه ما. گفت خب تو چی گفتی؟ گفتم بعد برم فکر کنم. گفت خیلی خب بهشون بگو فکرامو کردم، حرف شما رو گوش میدم. گفتم خب بعد چیکار کنم؟ گفت بعد کار خودت اجرا کن. کردی؟ بعد رفتم کار خودم اجرا کردم که خیلی جالب بود. ما موقع پیکان داشتیم، خب یه دونه پیکان داشتیم، تمام جوایز جشنواره خیابانی رو من گرفتم. 4 تا جایزه اصلی برای همین کار، برای هم تک نفره هم بود کاره. خب کارگردانی و بازیگری و بدون مجوز داشته، کارگردانی و بازیگری و متن و بهترین نمایش رو گرفتم. یادم اون موقع یا 7 تا یا 8 تا سکه گرفتم بابت اون نمایش. بعد با خواهرم بهار رفته بودیم اختتامیه، از در اختتامیه اومدیم بیرون، رفتیم جلوی یه دونه نمایشگاه پیکانمون دادیم پراید گرفتیم. برزو ارجمند رو تشویق کنید. دمت گرم برزو جان، خیلی حال کردیم، خیلی حال کردیم. ممنون. خب شادی خانم، امشب مهمونمون فقط برزو نبود، یه دونه مهمون و یه دونه ستاره نداریم. مهمون بخش موزیک. کیه بگو ببینیم. رفیق قدیمی، خواننده مورد علاقه، کار درست با آهنگ جدیدش. بسیار خونه. سوگند عزیز. تنگ دلم واسه کوچمون، بچه محله و خونمون، واسه وسطی و قای موشک تو زنگای تفریح مدرسمون. تنگ دلم واسه مهمونی ها،
زخم تنم بد شیطونی ها، ذوق شکستن قلک پول، نصف جهان و بریونیاش. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد، کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد. یادش بخیر چقدر قهر و دواهامون بود کوتاه، یه تار سفیدم نمیدیدم حتی تو موهام. یادش بخیر چقدر بیخیال بودیم اون روزا، فکر نمیکردم از خونمون بیایم این دور دورا. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این ور مونده از اون ورونده. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این ور مونده از اون ورونده. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد، کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد. بسیار عالی، بسیار عالی. حالا قول داده که مهمون برنامه‌مون هم باشه و به زودی بیاد برای یه مصاحبه. دوستان و عزیزان اگر برنامه رو دلتون میخواد به صورت آنلاین تماشا بفرمایید. این هفته و این اپیزود روی کانال یوتیوب من فقط قابل تماشا هست. این کانال یوتیوب بنده است، میتونید اینجا برنامه رو به طور کامل تماشا بفرمایید. نظر، انتقاد، پیشنهادی هم دارید میتونید هم زیر ویدیو یوتیوب، هم توی اینستاگرام زیر پست شادی جان و پست من نظرتون رو بنویسید. هفته بعدم که دیگه اعلام میکنیم کی شانس داشته. شبتون بخیر، ممنون.